سلام بچه‌ها، خوبین؟ این منم توان. خیلی خوش اومدین به ویدیو جدید من. امروز دوباره قراره مثل همیشه بهتر کنیم. بوم. خب امروز اومدیم سراغ ویدیوهای خیلی خفن. توضیح نمیدم چه ویدیوهایی، خودتون قراره ببینید. خیلی چکشی میریم سراغ ویدیوها. فقط قبلش یادتون باشه که این کانالو ویدیوی اول چی بود از آب؟ این چی بود؟ این چی بود از آب آورد بیرون؟ یه دونه چرا تو آب غیب میشه؟ چیه؟ ژلس؟ چرا اصلا معلوم نیست تو آب؟ این کجا بود؟ نگاه کن اینجا رو. اصلا معلوم نیست. یا نگاه هم اینجا چندش معلوم میشه. چی میشد ما هم بعضی موقع غیب میشدیم، هیچکی نمیدید ما رو. واسه چی؟ مثلا موقعی که در تو خیابون راه میری و جلوت یه آشنا سبز میشه. نه خوب نیست. نه خیر. ویدیوی بعدی. خب چیکار داری میکنی؟ مرض داری؟ خب تخمهاشو خالی کرد دوباره تخمه ریخت روش که چی مثلا؟ آمپول واسه چی میزنه بهش؟ نکنه داری جوجهش میکنی؟ داره جوجهش میکنه اینو. جدی جوجه شد. پشمام. اوکی. ویدیوی بعدی. اینجا نوشته که باز کردن قفل با گالیوم، یعنی با چکاش باز نمیشه. بابا اینا سوسولن، یعنی چی؟ الکیه. اگه میشه قفل چکش بخوره و باز نشه، اصلا امکان نداره. این جیوه نیست. گالیوم. اوکی گالیوم رو میریزیم روی 2 hours later. قفل. خوبه. بعد یا ابوالفضل قفله مثلا نصف شد. یعنی چی؟ نگاه با چکش هیچیش نمیشه. یعنی چی؟ باجه اینا چه سوختی استفاده میکنن همچین چیزی رو هوا میکنن؟ نگاه کن. کج چرا داره میره؟ داره سقوط میکنه. یس یعنی چی؟ مگه داریم؟ یس ترکید. آقا یه لحظه، موشک وقتی کجشه بخواد سقوط کنه میترکه. این چه موشکی بود که خودشو هدایت کرد اوورد نشون پایین؟ داریم؟ من تا حالا نشنیدم همچین چیزی باشه. ویدیوی بعدی.
ربش کرد، قشنگ نیست و نابودش کرد. نگاه اصلا انگار نه انگار که ماشینی وجود داشته. چرا تانکه هیچیش نشد؟ ویدئوی بعدی. تصویر صدا مگه تصویر داره؟ کر شدم. چه نظمی داره آجی اینو. 41. دیدی؟ صدا اگه تصویر داشته باشه اینجوری میشه. چقدر نظم داشت، چقدر مرتب. آفرین. ویدئوی بعدی. لحظه فرود کاوشگر پشتکار بر مریخ. پشتکار چه اسمی دیگه؟ یه اسم بهتر نبود بذاری؟ No! این گرد و غبار چجوری میخواد بشینه؟ نشست الان؟ چرا نهیدیم پس؟ بور بابا قشنگ نشون بده دیگه. یعنی چی؟ هیچی نشون نداد. چرا نمیشکنه؟ چرا نمیشکنه این؟ دستگاه رو خورد و خاکشیر کرد. I think sand is pretty good. There was quite a lot of dust at the vacuum. نگاه چقدر نیروش وارد میشه. 80,000 کیلو که میشه 80 تن. اینقدر وزن رو نگر میداره. مثل اینکه مثلا چه میدونم یه 10 تا کامیون بذاری روش. پاشو برو بمیر. دستگاه چجوری نیرو تولید میکنه اینقدر؟ پاشو برو. ویدئوی بعدی. میشه بگید چرا؟ نه. احمقی؟ نه. میسازید میره والا بعد خراب میکنید؟ دیوونه ای؟ نه. من نمیفهمم. ویدئوی بعدی. It's a liquid that's attracted to a magnet, and it likes to form a lot of small spikes. خوشگل شد. این چیه الان؟ یه توضیح بده. فکر کنم 2 hours later. فکر کنم آهنربا باشه. خیلی باله. یه همچین چیزی دست من باشه دیگه هیچی نیاز ندارم. از صبح تا شب با اون بازی میکنم. انقدر قانم. ویدئوی بعدی. یه سیب رو انداخته توی چی؟ اسید. این چیزی رو ذوبش میکنه. ذوب نمیکنه داره جوش میاد. چرا سیاه شد؟ چرا داره کف میکنه؟ چرا داره سیاه؟
دستمال توالت رو نگاه چقدر سری زوب کرد. چرا سیاه میشه اصلا؟ این برام سواله، چرا سیاه میشه؟ پف کرد. ای خدا. کاغذ همین؟ این زودی؟ آقا یه سوال، معده ما مگه اسید نیست؟ غذا میخوریم مگه با اسیدش هضم نمیکنه؟ الان سیب و انداخت توی اسید و اونجوری شد. دیدی که زشت و کثیف و سیاه و جوش آورد و یعنی تو معده ما اینجوری نمیشه؟ ما هم سیب میخوریم، معدمون هم اسید داره، اینم همینجوری بود. درسته یا نه؟ پس بیاین سیب نخوریم. Stop it. Get some خب این ویدیو هم تموم شد. امیدوارم که خوشتون اومده باشه از این ویدیو. حتما اگه دوست داشتین لایک و کامنت بذارید اول. دومم اگه دوست داشتین بازم سابسکرایب کنید دیگه چنل منو. کاری ندارید؟ نه خیر، برم گم شم. تا ویدیوی بعدی فعلا